ارتش ملی یکی از رکن‌های اساسی دولتداری و سپری با اعتمادی دولت محسوب می‌یابد. مورد ذکر است که ارتش ملی ما دوام موجودیت آزمایش‌های جدی را پشت سر نموده جهت بلند برداشتن قدرت دفاعی جمهوری و حفظ مظفریت‌های استقلال دولتی قدم‌های استوار می‌گذارد. آری اجدادان دوران یک دل و یک تن شویم، حامیانی ننگ و وجدان یک دل و یک تن شویم. آب اگر صد پاره گردد باز با هم آشناست، وارثان عالی سامان یک دل و یک تن شویم. از طرف کمیسریت حربی ناحیه میر سعید علی حمدانی دعوت به خدمت حربی گردیدم و طول 3 ماه می شود که در مرکز تعلیمی پایتخت قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان ادای خدمت حربی دارم. تا بخوابد ملت آسوده در بالین ناز، عسکر باید که سنگ خاره را بستر کند. می خواهم که خدمت مادر وطن را با سربلندی اجرا نموده به نزد پدر و مادر خویش برگردم. حکومت جمهوری تاجیکستان زیر راهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بهر بلند برداشتن سطح آمادگی حربی، بهتر گردانیدن شرایط مادی و تکنیکی و وضع اجتماعی خدمتیان حربی پیوسته غمخواری می‌نماید. امروز در خدمت حربی تمام شرایط‌ها برای ما از جمله خورد و خوراک، جای خواب، سر و لباس مهیا میباشد و من به جوانمردان گفتنیم که آمده برای وطن مادر خود صادقانه خدمت کنند و با سر بلند خدمت را ادا کرده به نزد پدر و مادر برگردند. هر یک جوانمردی که وطن و مادر خود را دوست می‌دارد باید به وطن و مادر خود خدمت کنند. گر به حفظت ندهم جان و تنم، نمکت زهر شود در بدنم. گر سری ننگ تو پیمان شکنم، خاک تو آر کند از کفنم. تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. قشون‌های سرحدی همچون یک جزء جدا نشونده قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان برای حفظ و حمایت سرحد دولتی، تمامیت ارضی و منفعت‌های اقتصادی جمهوری تاجیکستان در سرحد دولتی فعالیت نموده در این مدت به موفقیت‌های نظررس نائل گردیده است. خدمتچیان قشون‌های سرحدی در لحظه‌های دشوار جسارت و مردانگی ظاهر نموده برای حفظ سرحد دولتی و پایداری صلح و ثبات بارها جانثاری‌ها نموده. راد مردم ز قوم تاجیکانم، برابر هست این کشور به جانم. بینازم زان که گردی این دیارم، بفخرم با زمین و آسمانم. وطن ای سرزمینی تاجداران، به حفظت من سپاریدم تن و جان. شما ای جمله سربازی وطندار، به حفظ این وطن باشد سزاوار. میخواهم به وطن تا آخر نفس صادق بمانم. باید گفت که بلند برداشتن ملکه کسبی سرحدچیان، وسعت کارهای تربیوی، جابجاگذاری کادرها، رعایت انتظام حربی، صداقت به سوگند حربی، مبارزه و مقابل تروریسم بین المللی، قاچاق مواد مخدر و حمایت با اعتماد سرحد دولتی مسئله‌هایی میباشند که پیوسته در مد نظر پیشوای ملت قرار دارند.